بچه‌ها سلام، امیدوارم که حال همتون خیلی خوب باشه. به کانال من خوش اومدید. آقا امروز تو این ویدیو میخواستم راجع به مسئله‌ای که خیلی از من سوال میکنن راجبش صحبت بکنم و اونم تولد فرزند توی خاک برزیل و گرفتن پاسپورت از این طریقه. تمام جزئیاتش رو میخواستم بهتون بگم، تمام مراحلش رو بهتون بگم. پس تا آخر این ویدیو حتما با من همراه باشید. این ویدیو رو هم برای اون دوستاتون یا خانواده‌هایی که میخوان به این کشور مهاجرت بکنن و فرزندشون رو اینجا به دنیا بیارن و از این طریق پاسپورت بگیرن بفرستید، چون میتونه خیلی به کارشون بیاد. تولد فرزند در برزیل یکی از راه‌های خیلی قانونی و راحت برای گرفتن پاسپورت و تابعیت این کشوره و خیلی از خانواده‌ها به دنبال این راه میگردن برای اینکه بتونن پاسپورت با ارزش این کشور رو بگیرن. وقتی که شما بتونید از این طریق پاسپورت این کشور رو بگیرید، از کلی مزایای قانونی مثل زندگی کردن و کار کردن تو این کشور بهره مند میشید. تو این ویدیو می‌خواستیم تمام جزئیاتش رو بهتون بگیم و یه مقایسه‌ای بکنیم و کلاً یه نتیجه گیری بکنیم، آخرش ببینیم چه جوریه. توی قانون کشور برزیل و قوانین مهاجرتیش یه مفهوم اساسی وجود داره به اسم اصل خاک و این میگه که هر فرزندی که توی کشور برزیل به دنیا بیاد به صورت خودکار میشه شهروند برزیل و از تمام مزایا و شرایطی که توی برزیل داره میتونه به صورت خودکار بهره مند بشه و این بدون توجه به ملیت و حالا شرایط اقامت اون خانواده توی اون کشور هستش. یعنی فرقی نمیکنه که شما از چه طریقی وارد این کشور شده باشید، وضعیت اقامتتون چه جوری باشه و چه ملیتی داشته باشید. هر شرایطی که داشته باشید بعد از تولد فرزند شما از کلی مزایا میتونید توی این کشور بهره مند بشید. و این یه قانونیه که خیلی از کشورها از این قانون پیروی نمیکنن و تولد فرزند جزو قوانینشون برای دادن اقامت و پاسپورت نیست. مثلا توی کشور ژاپن یا آلمان شما اگه فرزندتون به دنیا بیاد شامل این مزایا نمیشید و یه سری شرایط خیلی پیچیده‌ای داره برای اینکه بتونید اقامتتون رو توی اونجا تمدید بکنید. و تولد فرزندم همونجوری که گفتم وقتی که این اتفاق بیفته مهم نیست که خانواده اون آدم به چه صورتی وارد اون کشور شده باشن، اقامتی که اونجا دارن قانونی باشه یا نباشه. وقتی که فرزندشون به دنیا بیاد اون فرزند بلافاصله پاسپورت برزیل رو میگیره و خانواده‌اش هم از تمام شرایط قانونی اون کشور میتونن بهره مند بشن، مثل دریافت اقامت موقت، اقامت دائم میتونن که درخواست بکنن و بهشون اقامت میدن. فرزندی که توی برزیل به دنیا میاد از همون ابتدا شهروند برزیل به حساب میاد و میتونه بلافاصله بعدش اقدام بکنه برای گرفتن شناسنامه و پاسپورت و کلا این روندم خیلی سریع براش طی میشه. و همون جوری هم که میدونید پاسپورت برزیل یکی از پرقدرت ترین پاسپورت های جهانه که باهاش شما میتونید بدون ویزا به کلی از کشورهای جهان سفر بکنید. شهروندان برزیل از جمله نوزادانی که اینجا متولد میشن میتونن از تمام خدمات پزشکی و عمومی به صورت رایگان استفاده بکنن و بهره مند بشن. همچنین دسترسی به سیستم آموزشی رایگان هم جزء مزایاییه که میتونن ازش استفاده بکنن. زمانی که فرزند شما به سن قانونی برسه حق رأی داره و میتونه توی انتخابات شرکت بکنه و مثل بقیه برزیلیا تو تمام مراسم چیزای اجتماعی و عمومی و چیزایی که از این قبیل هستش حضور داشته باشه. یکی از سوالات مهمی که والدین خارجی بعد از تولد فرزندشون تو خاک برزیل میپرسن اینه که تابعیت فرزندشون آیا تأثیری هم بر گرفتن تابعیت و اقامت خودشون تو این کشور داره یا نه؟ و جوابش هم بله هستش. برزیل به والدین فرزندانی که تابعیت این کشور رو دارن این اجازه رو میده که بتونن درخواست بدن برای گرفتن تابعیت. اول میتونن درخواست اقامت موقت بدن و بعد از اون بلافاصله درخواست اقامت دائم. دریافت اقامت برای والدین بعد از تولد فرزندشون یه سری مراحل و کارهای اداری داره که دونه دونه اون مراحل رو میخوام براتون توضیح بدم و یکی یکی بهتون بگم که چه جوری هستش. اولین قدم ثبت تولد فرزند در دفتر ثبت احوال اینجا هستش که بلافاصله بعد از به دنیا آمدن توی بیمارستان یا توی ادارات مربوطه که برای این داستان وجود داره انجام میشه و برای این کار مدارک کامل شناسایی والدین و گواهی تولد فرزند توی بیمارستان لازم هستش. بعد از اون شما باید برای فرزندتون شناسنامه بگیرین و بعد از اینکه اسمش و حالا تولدش رو توی ثبت احوال اینجا ثبت کردین میتونید اقدام بکنید برای گرفتن شناسنامه. و این شناسنامه هم برای مراحل بعدی مثل گرفتن اقامت والدین و اقامت موقتشون خیلی چیز ضروریه و باید حتما این شناسنامه رو بلافاصله برای فرزندتون بگیرین. والدین بلافاصله میتونن با ارائه دادن شناسنامه برزیلی فرزندشون برای گرفتن اقامت موقت خودشون یا حالا اقامت دائم که 1 سال تا 1.5 سال تا دیگه تو شرایط خیلی بدش تا 2 سال میتونه این زمان ببره.
و این درخواست هم به دلیل نیاز به حضور والدین در کنار فرزند برای حمایت یا حالا مراقبت کردن ازش کاملا قابل تاییده و هر خانواده‌ای که این درخواست رو بدن بلافاصله درخواستشون تایید میشه. بعد از گذشت 1 سال تا 1.5 سال خانواده میتونن درخواست اقامت دائم این کشور رو بدن و دولت هم میاد بررسی میکنه شرایطشون و مدارکی که تحویل دادن رو بررسی میکنه و اگه مشکل قانونی نداشته باشن میتونن اقامت دائم این کشور رو بگیرن و دولت هم خیلی تو این زمینه اذیت نمیکنه و سریع بهشون اقامت رو میده. والدینی که قصد دارن این اقامت رو بگیرن یه سری نکات هست که باید بهش توجه بکنن و اگه اونا رو درست همه چی رو جور بکنن و از قبل بدونن که چجوری شرایطش، راحت میتونن این مرحله رو پشت سر بذارن. والدین باید مدارک شناسایی کامل از کشورشون مثل کارت شناسایی، پاسپورت، کارت ملی و هر مدارک شناسایی که دارن و کاملا همراه خودشون داشته باشن. همچنین والدین باید مدارکی ارائه بدن که نشون بده که اونا محل اقامتشون توی برزیل کجا هست، مثل آدرس، اجاره نامه یا حالا قرارداد خونه‌ای که اونجا سکونت دارن. این مدارک رو باید بهشون ارائه بدن. اگرچه برای گرفتن اقامت تسلط کامل به زبان پرتغالی نیاز نیست، ولی برای یه سری مراحل مثل مصاحبه ها حالا یا صحبت هایی که باهاتون میشه یا مراحلی که اونجا میخواین شما انجام بدین، داشتن یه دانش پایه از زبان پرتغالی میتونه براتون خیلی مفید باشه و تو این راه خیلی کمکتون بکنه. و شما همچنین میتونید در کنار این داستان یه وکیلی بگیرین که تمام این مراحل رو براتون انجام بده و شما دیگه نیازی نباشه حالا زبان پرتغالی بدونید یا بتونید مثلا یا بخواید مثلا خودتون دنبال این کارا بیافتید. وکیل همه کارا رو براتون انجام میده و مدارک رو ازتون میگیره و چیزایی هم که نیاز داشته باشه همه رو بهتون دونه دونه میگه. مثلا میگه این مدارک رو من تحویل بدید، اون مدارک رو تحویل بدید، یا حالا جایی که باید شما خودتون حضور داشته باشید امضایی بکنید یا حالا ببیننتون حضوری، همه رو باهاتون خودش هماهنگ میکنه. از مزایاش هم میشه گفت والدینی که حق اقامت قانونی این کشور رو میگیرن میتونن به صورت قانونی و راحت توی این کشور کار بکنن و زندگی بکنن و نیاز به داشتن مجوز خاصی یا ویزای خاصی برای زندگی یا کار کردن تو این کشور دیگه ندارن. والدین بعد از گرفتن اقامت میتونن به خدمات عمومی اجتماعی و خدمات حمایتی اجتماعی دسترسی داشته باشن به صورت رایگان و از خدماتی مثل خدمات آموزشی یا حالا خدمات بهداشتی استفاده بکنن و تمام اینا هم به صورت رایگان هستش، مثل خدمات پزشکی، حتی دندون پزشکی هم براشون به صورت رایگان میشه. بعد از گذشت 1 سال تا 1.5 سال شما میتونید درخواست گرفتن تابعیت اصلیتون رو به کشور برزیل بدید و دولت هم مدارک شما رو بررسی میکنه و شرایط زندگی تو 1.5 سال رو بررسی میکنه و بعد از یه مدتی به شما تابعیت اصلی رو میده. بعد از اون شما باید وکیل بگیرید برای اینکه بتونید ویزای کشورهای دیگر رو بگیرید اگر میخواید به کشورهای دیگه مهاجرت بکنید. و چون وکیلا بالاخره یه سری کانکشنایی دارن، یه سری مراحل قانونی رو بهتر از شما بلدن، میتونن تو این راه براتون خیلی موثر باشن و کاراتون رو زودتر پیش ببرن. اگرم وکیل نگرفتید، با یه کسی که اینجا بالاخره زندگی میکرده، از وضعیت قانونی اینجا و شرایطی که اینجا وجود داره اطلاع داشت، حتما با اون یه مشورت بکنید. و بعد از اون با گرفتن پاسپورت برزیل شما میتونید خیلی راحت ویزای کشورهایی مثل آمریکا و یا کانادا رو بگیرید و به اروپا هم کلا میتونید بدون گرفتن ویزا مهاجرت بکنید و کلا بعدش دیگه راحتید که با خانواده و فرزندتون هر جایی که خواستین بریم به راحتی. یکی دیگه از مراحلی هم که وجود داره اینه که بعد از گذشت اون 1 سال 1.5 سال که بهتون گفتم، امکان داره تا 2 سال هم طول بکشه، والدین باید توانایی خودشونو در صحبت کردن زبان پرتغالی و فهمیدنش تا یه حدی بتونن بهشون نشون بدن توی مصاحبه و این خیلی کار سختی نمیتونه باشه، چون وقتی که شما بالاخره 1.5 سال اینجا حضور داشته باشید تا یه حدی مجبورید که زبون رو یاد بگیرید و میفهمید که مردم چی میگن بهتون و در همون حد حالا یکم هم خودتون رو بیشتر تقویت بکنید، میتونه این مرحله رو برای شما با موفقیت رد بکنه و برید برای مرحله بعد. توی مرحله بعد یه مصاحبه‌ای با شما انجام میشه که بتونن سطح دانشتون از فرهنگ برزیل و حالا قوانینی که توی اینجا وجود داره تا یه حدی بفهمن و بدونن که شما بالاخره قوانین رو یاد گرفتین و یه جورایی یکم بهشون تایید بشه که شما از شرایط کشور برزیل و قوانینی که اینجا وجود داره بالاخره چیزایی دستگیرتون شده. عدم سوء پیشینه مرحله بعدیه که شما باش سر و کار دارید. ارائه مدارک عدم سوء پیشینه برای خود کشور برزیل و کشور مبدئی که شما ازش اومدین یه چیز ضروریه و دولت اون مدارک رو بررسی میکنه و بهتون جواب تایید میده.
در صورتی که تمام این مراحل شما درست انجام بدین و مدارکتون کامل باشه، بعد از بررسی کردن دولت بهتون جواب میدن و تایید میکنن تابعیتتون و بعد از اونم بهتون پاسپورت برزیلیو میدن. در حالی که گرفتن اقامت و پاسپورت برزیل از این طریق یه کار خیلی آسونی به نظر میاد، اما این امکان داره که شما توی این راه با مشکلات و چالش‌هایی هم روبرو بشین. مثلا پیچیدگی کارهای اداری و آشنا نبودن با قوانین و حالا شرایط اداری و کاری این کشور میتونه تا یه حدی شما رو گیج بکنه و براتون چالش برانگیز باشه. مدارکی مثل ثبت تولد فرزند، گرفتن شناسنامه و ارائه دادن مدارک اقامت و چیزایی از این قبیل میتونه یکم با تأخیر انجام بشه و کلا توی برزیل کارا امکان داره که یکم تأخیر داشته باشه. و پیشنهادم به شما اینه که حتما وکیل رو توی این مسیر بگیرید، چون وکیل براتون کاراتون رو خیلی راحت‌تر انجام میده و یه سری کانکشنایی داره و مراحلی رو میتونه انجام بده که کارهای شما سریعتر پیش بره و با توجه به اینکه شما زبانم بلد نیستین، مراحل پشت سر هم درست برای شما انجام میده و توی این مسیر میتونه خیلی براتون مفید باشه. و اگر هم نخواستین وکیل بگیرین، با کسی که حالا اینجا زندگی کرده، شرایط برزیل و قانونی و اداریشو میدونه، حتما مشورت بکنید که مراحلشو دونه دونه بهتون بگه و بتونه تو وقتتون خیلی صرفه جویی بشه و کاراتون هم راحت‌تر انجام بشه. اینجا یه سری مشکلات مالی هم وجود داره، چون بالاخره تو این 1 سال 1 سال و نیم تا 2 سال شما باید هزینه‌های زندگیتون رو خودتون بدین، مثل گرفتن خونه، اجاره کردن، هزینه‌های خورد و خوراک ماهیانه، هزینه بیمارستان، هزینه مدارک، هزینه بالاخره وکیل و چیزایی که تو این راه شما باید هزینه کنید. اینا همش به عهده خودتونه. بعضیا به اشتباه فکر میکنن که وقتی که میان برزیل یا حالا برای پناهندگی یا حالا به دنیا آوردن فرزند، دولت میاد بهشون کمک هزینه میده ماهیانه، یا حالا بهشون خونه میده، یا کمپ وجود داره میتونن برن کمپ. در صورتی که اینجوری نیست. اینجا مثل اروپا نیست که به شما کمپ بدن یا حالا ماهیانه پولی بدن. توی شرایط خاص وقتی که شما بچه‌تون به مدرسه بره، تو شرایطی که هر روز مدارسشو بره، غیبت نداشته باشه، یک کمک هزینه خیلی کمی برای حالا چیزهای آموزشی و اینا در حد مثلا 300-400 ریال که یه مبلغ خیلی ناچیزیه، توی شرایط خاصی بهتون میدن. اما شما حتما آمادگی ذهنی رو داشته باشین که بدونید باید تمام هزینه‌هاتون مثل هزینه به دنیا آوردن بچه و زندگی و همه چیزشو 0 تا 100 به عهده خودتونه و دولت بهتون کمک نمیکنه. و خب اگه شما منابع مالی کافی برای حمایت از خودتون و فرزندتون توی این مدت نداشته باشین، مطمئنا اینجا امکان داره که به مشکل بخورین، چون بالاخره شما درگیر به دنیا آوردن فرزندتون و گرفتن مدارکش و شناسنامه و پیش بردن این مسیر هستین و از اون طرف زبان پرتغالی هم بلد نیستین که حالا بگین مثلا سریع اینجا میتونین برین سر کار یا حالا یه درآمدی داشته باشین. واسه همین حتما باید از نظر مالی تامین باشین که بتونین تو این 1 سال 1 سال و نیم دووم بیارین و این مسیر رو طی بکنید. نتیجه گیری این که روش به دنیا آوردن فرزند و گرفتن پاسپورت توی این کشور یکی از شرایط خیلی خوبیه که توی هیچ کشوری وجود نداره و یه فرصتیه که شما میتونید ازش استفاده بکنید و از کل دنیا هم حالا از ملیت‌های مختلف به این کشور میان که بتونن از این فرصت استفاده بکنن، چون شما با گرفتن این پاسپورت میتونید از خیلی شرایط زیادی بهره مند بشید و همونطور که گفتم میتونید به کل دنیا سفر بکنید. حالا آمریکا و کانادا رو میتونید راحت ویزا بگیرید و اروپا و کشورهای دیگه هم که کلا بدون ویزا میتونید سفر بکنید. و از شرایطی مثل داشتن بیمه یا حالا هزینه‌ای که بهتون میدن بعد از بازنشستگی و اینا اگه خواستین کلا اینجا زندگی بکنید، به اضافه هزینه‌های آموزشی، هزینه‌های پزشکی، هزینه‌های حمل و نقل شهری و این چیزا هم میتونید بهره مند بشید. و کلا اگه بخوایم یه مقایسه با کشورهای دیگه بکنیم، این مسیر با داشتن دانش کافی و اطلاعات کافی قبل از مهاجرت میتونه واسهتون خیلی راحت باشه و به راحتی شما پاسپورت این کشور رو بگیرید با به دنیا آوردن فرزندتون اینجا و کلا دیگه این پروسه رو خیلی راحت تر طی بکنید. بچه‌ها چنل منو حتما سابسکرایب کنید، ویدیوها رو لایک کنید، برای دوستاتون بفرستید، حمایت کنید که منم بتونم زودتر پیشرفت بکنم و چنلم مانیتایز بشه و بتونم ویدیوهای خیلی جنجالی تر و خیلی جالب تری براتون بسازم. هر سوال و هر اطلاعاتی هم که خواستید داشته باشید از من میتونید توی کامنت ها بپرسید، من همه رو جواب میدم و اگرم راجع موضوع خاصی میخوایم ویدیو براتون بسازم توی کامنت ها بنویسید که من در موردش ویدیو براتون بسازم. مرسی، خداحافظ.